لاتین دی نمایش داده میشه. نوت ری که میخوایم الان انگوش گذارش رو برای شما توضیح بدیم روی خط چهارم قرار میگیره و انگوش گذاری کلیت های اون به این ترتیب هست: تمام کلیت ها بسته یعنی چی؟ بجز کلید L1 و انگشت RSC. اولین کلیدی هست که توی این مجموعه داریم آموزش میدیم و شما دستتون از روی شستی RSC برداشته میشه برای این کلید. یعنی T1 گرفته میشه توسط انگشت شست، L1 گرفته نمیشه، کلید L1 باز میمونه که در شکل هم به صورت سفید نشون داده شده، L2، L3، R1، R2 و R3. RSC هم دستتون رو بر میدارید از روش. یه بار دیگه میگم: T1، L2، L3، R1، R2 و R3. خط اول درس رو با هم دیگه میزنیم، شمارش میکنم: 1 2 3 4، 3 4، 3 4، 3 4، 3 4، 3 4، 3 4، 3 4، 3 4. خط بعدی خط شماره 3 است، با هم دیگه میزنیم. تاکید میکنم حالت نواختنتون حتما صاف، گردن صاف رو به رو، که نفسگیریتون راحت تر باشه و صدای سازم بهتر در بیاد. خط شماره 3 رو میزنیم با هم دیگه: 1 2 3 4، خط بعدی خط شماره 5 هست، با هم دیگه میزنیم اون خطا. نوت سی هم در این خط وجود داره، دقت کنید به پرشایی بین نوت سی و ر. 1 2 3 4، 3 4، 3 4، 3 4، 3 4. خط بعدی که در ابتدای اون شماره
6 هست. به این صورت شمارش بکنم، 1 2 3 4. خط شماره 7، 1 2 3 4. باز در اینجا یک دوئت داریم که هر دوی اون توسط دو نفر هنرجو زده میشه، نواخته میشه. هنرجوی اول خط بالا و هنرجوی دوم خط پایین میزنه. من اول براتون خط پایین رو با مترونوم آهسته میزنم. توجه داشته باشین سر کلید علامت سی به مول قرار داده. 1 2 3 4. مترونوم بالاتر، 1 2 3 4. خط پایین ابتدا با مترونوم آهسته، 1 2 3 4. مترونوم بالاتر. باز متذکر میشم وقتی که میخوان این دوتا خط رو به صورت دوئت بزنید مترونوم باید کاملا یکی باشه. 1 2 3 4. خط بعدی که در ابتدای اون شماره 9 قرار گرفته، باز یک دوئته که توسط دو نفر هنرجو نواخته میشه، ابتدا با سرعت آهسته بعد با سرعت سریعتر. سر کلید علامت دیز یا بمولی وجود نداره، همه این نوت‌ها به صورت بکاره. 1 2 3 4. مترونوم بالاتر، 1 2
خط پایان 1 2 3 4. سرعت بالاتر 1 2 3 4. درس امروز رو یک مرتبه دیگه مرور میکنیم. انگوش گذاری کلید ر بود، گفتیم T1 L2 L1 بازه، روی کلید نیست. L2 L3 دست راست، R1 R2 R3 و شستی RC هم باز می باشه در این حالت.